به نام خداوند بخشنده و مهربان و بعد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان گرامی، نفران در مورد جایز و ناجایز بودن استفاده جواهرات نوع وان کلیف سوال کردند که آیا از نگاه شریعت پوشیدن استفاده این جواهرات جایز است یا نه، زیرا در شبکه به حقیقت سخنهای ضد و نقیض دیده می شود. حتی نوار ارسال کردند که در آن خواهر که صفحه اینستاگرامی داشته است، خواهران روس زبان، میگه این نوع جواهرات به صلیب یعنی کریس هیچ علاقمندی ندارد و پوشیدنش جایز است. یعنی این خواهر بیان می داشت که این استفاده آن جایز است و یا با کسانی که آن را ناجایز می دانند جواب می داد، چون که نظر دیگری در مقابل هست که این جواهرات به صلیب مانندی دارد، از این خاطر خریداری آن و استفاده آن شرعاً جایز نیست، یعنی امر محرم است. اما جوابی درسته که فقیهان معاصر در این مسئله بیان نمودند این است که خریداری نمودن این جواهرات و استفاده آن و نیز هدیه کردن آن شرعاً ممنوع است، نه به خاطری که به صلیب مانندی دارد بلکه به سبب اعتقادی دیگری. اهل اروپا که استفاده وان کلیف از آنها پیدا شده به دیگر ملت ها رسیده است و مردم در تقلید به آنها این نوع جواهرات را خریداری میکنند، میپوشند، آنها به این نظرند که استفاده این نوع جواهرات بر انسان برار و خوشبختی میارد. آنگونه که معلوم است در عقیده های باستانی بعضی اقوام، چه شرقی باشند چه غربی، چون این اعتقادها وجود دارد که بعضی چیزها را در طبیعت دارای نیروی مخفی میپندارند یا قوی سحری دارند که به انسان یا برار و خوشبختی میارند یا از انسان کدام یک بیماری و یا بلا و مصیبت را دور میسازند. البته اعتقاد کردن نسبت هر چیزی از چیزها در هستی این شرک محسوب است. شکل این جواهرات را از نوع گیاه شبدر چهاربرگ اقتباس کردند. در اصل شبدرها یعنی کلیور به زبان روسی 3 برگه می رویند، اما وقتی با 4 برگ روید و کسی این نوع شبدر را پیدا کند، در عقیده اروپاییان خاصتا در ایرلند امروزه یا این نفر یعنی خوشبخت می گردد و برای او عشق و محبت نصیب می گردد. عیناً مثل همان اعتقاد بعضی شرقیان که در شاخ کدام حیوانه یا در ناخن آن یا در بعضی مهره ها که آن را مهره چشم نام کردن اعتقاد دارند که یعنی کدام یک بلا و مصیبت را یا زیان را از انسان دور می سازد، که البته چون اعتقاد کردن شرعاً ممنوع است و ایمان و اعتقاد انسان به توحید انسان زیان دارد. بعضی اروپایی ها به این عقیده اند که این نوع شبدر را یعنی شبدر 4 برگ را مادرمان هوا از بهشت آورده باشد و چون عقیده هم دارند که 4 برگ او نشانه 4 چیز خوب، ایمان و محبت و آرزو و برار است. شخص مسلمان میباید همان نوع جلب منفعت را، خوبی ها را و دفع همان نوع مضرت و زیان را از خداوند عزوجل ببیند و از خداوند به واسطه از او تعالی بپرسد. امام احمد حنبل و امام ابن ماجه از صحابی بزرگوار عمران بن حسین حدیث روایت کردند که ایشان گفتند النبی صلی الله علیه و سلم رأى رجلا في یده حلقه من صفر. پیامبر صلی الله علیه و سلم مردی را دیدند که در دستش انگشتری از صفر یعنی از برنج بود. پیامبر صلی الله علیه و سلم به آن مرد گفتند ما هذا، این چیز که میپوشی؟ مرد گفت من الواهنه، یعنی به این خاطر که مرا از بیماری واهنه نگه دارد. واهنه یک بیماری که دست به آن گرفتار می شود. پیامبر صلی الله علیه و سلم به مرد گفتند انزعها، گرفته پرتا، فانها لا تزیدک الا وهنا، این بجز ضعف بجز بیماری تو چیز دیگر زیاد نمی کند. فانت لو مت وهي عليك ما افلحت ابدا، اگر تو به این حال بمیری که این در دستت باشد و به این اعتقاد باشی هرگز رستگار نمیشوی. یعنی از انگشتری، از سنگ، از چوب، از شاخی نمیدونم خرس یا حیوان دیگری، از نوع گیاه خوشبختی انتظار شدن یا دفع بیماری و دور ساختن کدام سختی و اذیت یا بیماری یا بلا را انتظار شدن، این شرک محسوب است. بدین خاطر خواهران و مادران مسلمان که اعتقاد برای مسلمان باید چیزی عزیز باشد، میباید از استفاده چنین جواهرات که در اصل همچون طلسم و همچون تومار در اصل پیدایش نزد آن اقوام به این مقصد به وجود آمده میباید خودداری کنند. حتی اگر مادر یا خواهر گوید
من به این اعتقاد این نوع جواهرات را نمیپوشم. بله، حتی به این اعتقاد هم نباشد، تقلید از کسانی است که به این اعتقاد این جواهرات را ساختند و میپوشند. از جمله فقیهانی که استفاده این نوع جواهرات را قطعا عملی ممنوع گفتند، جایز نیست گفتند، فقیه و محدث مغربی علامه قاسم کحیلات است که در فتوای خود در شبکه در موقع شخصی ایشان این فتوا یعنی دسترس است. ایشان به این اعتبارات اعتقادی که ذکر کرده شد میگه استفاده این نوع جواهرات قطعا از نگاه شریعت منع است. این چنین دارالافتای کشور لیبیا سال گذشته فتوا صادر کرده استفاده این جواهرات را عملی شرعا ممنوع و حرام میگوید. بله، بعضی دانشمندان نوشتند که این به صلیب مانندی ندارد و جایز است. چنین فتواها نیز در شبکه موجود است، ولی شاید این کسان از اصل پیدایش این جواهرات آگاهی ندارند، مسئله را درست شاید جستجو و تحقیق نکردند و این جنبه اعتقادی که در این برگ و در جواهراتی که از این برگ اقتباس شده برای آنها روشن نبوده، چون این فتوا دادند. حتی اگر هم گوییم کسان اجازت داده اند، اما استفاده آن عملی اختلافی می شود. یعنی فقها در جایز بودن آن گوناگون نظرند، حداقل چیزی شبهناک محسوب می شود. شخص مسلمان که دینش برایش عزیز است، عقیدهش برایش چیزی مهم است، حتی از چیزی شبهناک نیست، آنگونه که از چیزی حرام می باید پرهیز کند، می پرهیزد. در حفظ و امان خداوند باشید.